همه، امیدوارم عصر خوبی رو شروع کرده باشین. الان عصر پیش ما ولی پیش شما ها نمیدونم. میخوام سریع برم برای ویدیوم. گاز رو آوردم این ور، امروز ببینیم این ور میشه و همش بد میاد ویدیو ها، نمیدونم چرا. یه برنجیه که توش سبزیجاته و فلفل قارچه، همه چی توشه. اینه من از لیدل میخرمش، ولی توی ایکامکسی هم هست. اینایی که روزه میگیرن یا برای عصرونه خیلی چیز عالیه. 5 دقیقه هم میتونین درست کنین اگه نذارین دم بکشه، ولی من میخوام دم بکشه، تقریبا 20 دقیقه طول میکشه. میرم سریع برای ویدیو. برای برنجه من از این روغنه میخوام بریزم و برنجم این رنگی شده. توش قارچ کدو یه ذره خیلی کم، توش 2 تا فلفل و خیلی چیزا توش هست. الان دقیقا یادم نیست روش نوشته. کدو هم انگار توشه. من این 280 گرم بود، 2 تا لیوان شده و خیسش کردم و با همین آبه میخوام بذارمش. ولی اول روغنش رو من میریزم. روغنش چقدر شماها دوست داریم. من دوست دارم روغنش زیاد باشه، برای اینکه هیچ خورشتی دیگه ای باهاش نیست، فقط خودش تنها. اندازه 4-5 تا قاشق من توش روغن ریختم. یه ذره که گرم شد همینا را میتونینم یه ذره گوجه اضافهش کنیم. من 4-5 تا گوجه میخوام اضافهش کنم، از این گوجه گیلاسیا. یه ذره که تفت خورد، من الان همینو با آبش میریزم توش. باز میذارمش یه کوچولو آبش کم بشه. بعد اندازه همین برنجه توش من آب میریزم و میذارمش تا آبش تموم شه. بعد یک خیلی کم هم دم بکشه. شکل خیلی قشنگه. الان موبیل میارم روش که ببینید چه شکلی شد. الان نمک رو میریزم توش. نمک اندازه یه قاشق سرخالی بزرگه. و الان نوبت آبشم میریزم. این برای اینایی که سحری حوصله ندارم غذای بزرگ، خیلی خیلی سریع حاضر میشه. اندازه برنجه من توش آب میریزم. آبشم آب ولرم بود، سرد نبود، یعنی جوشونده بودمش. خیلی جوش نبود، ولی خب نباید سرد باشه، گرم باشه بهتره. و الان میذارمش تا وقتی آبش تموم شه. وقتی آبش تموم شد اون موقع کمش میکنم. این آوردمش این بر. نگاه کنین رنگش. الان 6-7 دقیقه گذشته. آبش که تموم شه من دمکنی میذارم روش. عزیزانم دیگه آبش من دیدم تموم شده. خیلی عالی شده. یک بوی عالی گرفته، به خاطر فکر کنم روغن کرماشایی که زدم. و الان من دیگه دمکنی میذارم روش و از این خیلی کمترش میکنم تا نسوزه. تقریبا 10 دقیقه دیگه حاضره. میزانم من کتم حاضر شد. یه چیز عالی شد. یه ربه به قول ایرانی ها سوته. برای عصرونه، برای اونایی که سحری میخوان بخورن، این دمی ها خیلی هم روزو میتونن شما را نگه دارن. زمانی که من کوچک بودم مامانم و مامان بزرگم یه همچین چیزایی درست میکردن، ولی خیلی پیاز و سیب زمینی میریختن اونا. ولی من چون این برنجه خودش همه چی توش بود، غیر از گوجه های گیلاس کوچولوها، مثل گیلاسیان، از اونا هیچ چیزی دیگه توش نریختم. و نمک، چون همه چی حتی روش من خوندم بعضیشون زعفرانم
نمیشه گفت زعفران، این که مزه زعفرانه، وگرنه اصلا اینا نمیدونن زعفران چیه. اگه هم میدونن رنگش رو به کار میبرن. خود زعفران رو این شکلش نوشته و هست واقعا شکلش. توش قارچه، فلفل دلمه‌ای 2 نوعه، سیر، 280 گرم برنجشه. کلن همش تقریبا 290 گرم در میاد همش، همه چیزایی که توشه، ولی من گوجه اضافهش کردم و اندازه همون برنجه من توش آب ریختم. میتونی سفتر از این درش بیا، ولی من دوست دارم دمی نرم باشه. و دل خوش و سلامتی و این نوروزی که به زودی میاد براتون به خوبی و سلامتی و دل خوش توی این سال جدید باشه، اون جوری که میخواین امیدوارم براتون باشه و اونایی که روزه گرفتن نماز روزه هاشون هم قبول باشه و التماس دعا داریم از همه. سلامتی برای همتون و دل خوش. من دیگه ویدیومو به پایان میرسونم، ازتون میخوام تا آخر ببینید، چون واقعا الان ویدیومو خیلی کوتاهه ولی به زودی بلند میشن دوباره مثل قدیم. قراره برم باز ترکیه به زودی که دیگه کارم به امید خدا خوب پیش بره. به زودی ماه 4 بعد ماه رمضان میرم. وایستادم ببینم این خونه چی میشه. توی این آشپزخونه واقعا منو داره اذیت میکنه، اصلا نمیتونم اینجا ویدیو بگیرم، خیلی سخته. و همین، شب خوب، دل خوش، سلامتی برای همه. این آخرین روزای سال کهنه و سال جدید که میاد، دلتون توش خوش باشه و سلامتی برای همتون میخوام. اینم آخر برنجه دمی بهش میگن به ایرانی، یه چیز محشری شده واقعا. درست کنین اینجوری برای عصرا و